بخش یاد میگیم که چی رقم ویمور روی کامپیوتر نصب کنیم. قبلا CD ویمور انداخته شده، داخل از اسپیسی آمدیم روی ویمور دابل کلیک کردیم. منتظر میمانیم که تا مراحل اینستالیشن آغاز بشه و ویمور ما روی کامپیوتر خود نصب کنیم. next کلیک میکنیم، قوانین قبول، باز next، باز next، باز next، باز میتونیم این تک بگذاریم که شارتکتی به دسکتاپی next و اینستال. در قسمت منتظر میمونه که مراحل اینستالیشن کامپلیت بشه. سر لایسنس کلیک میکنیم، از داخل CD لایسنس از کپی میکنیم، البته جدید کلیک ادیت نمیکنیم، فایل خود میخوایم رینیم کنیم. این نام از این لایسنس ما هست HMI و این قسمت تست و اینتر کلیک میکنیم، لایسنس تکمیل میشه و اینجا ویمور روی کامپیوتر ما شما